خب سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه و در سلامتی کامل به سر برید. من امینم، با یه ویدیوی دیگه در خدمتتون هستم. تو این ویدیو قرار هستش که در مورد اوتو ام کیو صحبت بکنیم. اوتو ام کیو یک پلتفرم کلاود نیتیو هستش ام، که در روی بستر کافکا به وجود اومده و استری آمازون. استری رو به عنوان آبجکت استوریج استفاده میکنه و کافکا رو هم به عنوان مسیج بروکر. همونطور که حالا میتونیم بدونیم در مورد اینکه کافکا داره چی کار میکنه، اوتو ام کیو هم همین کار داره میکنه. تو این ویدیو من از یه ایده جدیدی دارم استفاده میکنم. یه کاری رو دارم میکنم که خب خیلی موقع من خودم این کار رو انجام میدم و دوست دارم که تو این ویدیو با همدیگه لایو این کارا رو انجام بدیم. توی این لایو من جی پی تی رو دارم اینجا و جی پی تی چت وایس چتش رو داریم. تو این ویدیو با جی پی تی صحبت میکنیم و نظرات خودمونم رو خب مطرح میکنیم و یه گفتگو محور داریم، میخوایم با جی پی تی این در حقیقت جلسه رو برگزار بکنیم و فکر میکنم تجربه جالبی باشه. بریم که ببینیم چطور پیش میره. سلام جی پی تی، چطوری؟ خوبی؟ سلام مرسی من خوبم. تو چطوری؟ حالت خوبه؟ مخلصم. جی پی تی، تو الان توی یه دونه ویدیو یوتیوبی و من به عنوان مهمان از تو دعوت کردم و میخوام که در مورد یه مطلبی با هم دیگه صحبت بکنیم. میخوام اول نظرتو بدونم اوکی با این کار؟ مرسی از دعوتت. خیلی هم عالیه. من کاملا پایم که در مورد هر موضوعی که دوست داری صحبت کنیم. بگو ببینم چه موضوعی رو میخوای تو ویدیو پوشش بدیم و چطور میتونم کمکت کنم تا ویدیوت جذابتر بشه. ببین، تو الان تو لایو ویدیویی و در حقیقت دیگه داریم واقعا به عنوان یه مهمون ازت دعوت کردیم و میخوام در موردش صحبت بکنیم. پس لازم نیست قراره که در مورد اینکه ویدیو چجوری بهتر بشه و اینا صحبت بکنیم. یه ویدیو واقعی داریم میگیریم و الان داری تو لایو صحبت میکنی. من مسئله‌ای که امروز میخوام باهات صحبت بکنم در موردش، همونطور که قبلا با هم صحبت کردیم، در مورد اوتو ام کیو که توی مقاله آماده کردی به نام Cloud Native Kafka on S3 Overview and Deep Dive، که توی این مقاله در مورد این صحبت کرده بودی که AutoMQ چی کار میکنه و چجوری داره انجام میده و کلا هدف گذاریش چه شکلیه. میخوام در مورد این با هم دیگه صحبت بکنیم. اگه موافق باشی تو میخوای شروع کن. حتما خیلی هم عالی. خوشحالم که امروز در مورد آتو MQ صحبت میکنیم. خب برای شروع آتو انکیو یه راهکار نوآورانه است که با هدف کاهش هزینه‌های ذخیره‌سازی و افزایش مقیاس پذیری کافکا طراحی شده. به طور سنتی کافکا داده ها رو روی دیسک های محلی ذخیره میکنه که این موضوع هزینه های بالایی داره، به خصوص وقتی حجم داده ها زیاد میشه. آتو MQ این مشکل رو با انتقال داده ها به سرویس های ذخیره سازی ابری مثل S3 حل میکنه. به این ترتیب کافکا به صورت استاتلس عمل میکنه و فقط پردازش داده ها رو انجام میده، در حالی که ذخیره سازی بلند مدت داده ها به یک فضای ارزانتر و مقیاس پذیرتر منتقل میشه. این طراحی باعث میشه که هزینه های زیر ساختی کاهش پیدا کنه، چون دیگه نیاز نیست برای ذخیره سازی از SSD های گرون قیمت استفاده کنیم. همچنین این روش انعطاف پذیری بیشتری به همراه داره و مدیریت داده ها رو ساده تر میکنه. حالا اگه بخوایم عمیق‌تر بشیم، میتونیم در مورد چالش‌های فنی این پیاده سازی مثل مدیریت تأخیر و تضمین یکپارچگی داده ها صحبت کنیم. نظر تو چیه؟ چیزی ممنونم جی پی تی. من خودم بهت میگم که تو کدوم سم حرکت بکنیم. در مورد اولین مسئله که صحبت کردیم، بحث آفلودینگ دیتایی که هستش، که دیتای پرسیستی هستش که کافکا داره تولید میکنه و خب نگهداری از اینها توی SSD ها گرون قیمته و نیازه که ما بیایم از یه چیز ارزون قیمت تر برای همچین چیزی استفاده بکنیم، که میریم سراغ مثلا آمازون استری که یک راه حلی هست برای اینکه بتونیم کلاود آبجکت ها رو اونجا توش ذخیره بکنیم و خب به جای اینکه کل هم توان پردازشی و هم ذخیره فضای ذخیره سازی رو بدیم به SSD ها که گرون قیمته، بیایم از آمازون استری استفاده بکنیم که خب
اینجا میتونیم از فضای ذخیره‌سازی ارزان‌تر صحبت بکنیم. این قسمت اول به نظرم کافی هستش و مشخصه که هدف اتومکیو چیه. در حقیقت اتومکیو میخواد استیتلس بکنه کافکا رو و این نکته هستش که وجود داره. یه نکته ما داریم در مورد اینکه یه بحثی هست به نام کراس اویلیبیلیتی زون نتورک فیز، یعنی بحث این که ما بهش میگن AZ نتورک فی که خب یه بحث مشخصی هست تو بحث ذخیره سازی ها. در مورد این مسئله نظرت چیه و بگو که اتومکیو چجوری میتونه کمک کنه به این قضیه. بله، یکی از چالش‌های مهم در استفاده از سرویس‌های قبری مثل S3 هزینه‌های مربوط به انتقال داده بین availability زون‌ها AZ هست. هر بار که داده از یک AZ به AZ دیگه منتقل میشه، هزینه اضافی برای ترافیک شبکه به همراه داره. این هزینه‌ها در مقیاس‌های بزرگ میتونه قابل توجه باشه و تأثیر مستقیمی روی هزینه کل سیستم داشته باشه. AutoMQ میتونه به چند روش به این موضوع کمک کنه. اول اینکه با کاهش وابستگی به دیسک‌های محلی و توزیع بهینه داده در همان AZ که پردازش انجام میشه، نیاز به انتقال داده بین AZ ها رو کاهش بده. این یعنی داده ها تا حد امکان در همان منطقه‌ای که پردازش میشن، ذخیره و بازیابی میشن. دوم اینکه با استفاده از استراتژی‌های هوشمندانه در مدیریت داده میشه بهینه‌ترین مسیرهای انتقال داده رو انتخاب کرد و تا حد ممکن از انتقال داده بین AZ ها جلوگیری کرد. این میتونه شامل کشینگ داده‌های پر استفاده در هر AZ و به حداقل رسوندن جابجایی داده باشه. به طور کلی AutoMQ با متمرکز کردن پردازش و ذخیره سازی در یک محدوده جغرافیایی یکسان و کاهش نیاز به انتقال بین AZ ها میتونه هزینه‌های نتورک فیز رو به شکل چشمگیری کاهش بده و بهره‌وری کلی سیستم رو بالا ببره. خب خیلی عالیه. پس ما الان بحثی که داریم بجز اینکه استیتلس کردیم کافکا رو و اومدیم دیتاهای در حقیقت لارج دیتاهای کافکا رو اومدیم جدا کردیم از خود کافکا و اومدیم اون دیتاها رو تو جاهایی که ارزون تره ذخیره میکنیم. یه بحث کراس اویلیبیلیتی داشتیم که بین زونهای مختلفی که این استوریج‌ها ذخیره میشن یه هزینه‌ای وجود داره و خب AutoMQ یکی از کارهای دیگه‌ای هم که انجام داده اومده در حقیقت یه کاری کرده که دیتاها در حقیقت تو جاهای ذخیره بشن که مثلا کاربرد اونجا بیشتره و لازم نباشه که هی بخوای هزینه نتورک فی بدی واسه اینکه دیتاها رو جابجا بکنیم. درست میگم؟ دقیقاً همینطور که گفتی. یکی از اهداف اصلی AutoMQ اینه که داده ها رو نزدیک به جایی که پردازش میشن نگه داره تا نیاز به جابجایی بین منطقه های مختلف AZ ها به حداقل برسه. این کار هم هزینه های انتقال داده رو کم میکنه و هم بازدهی کلی سیستم رو بالا میبره. به طور خلاصه AutoMQ با استراتژی هوشمندانه‌ای که داره نه تنها کافکا رو از ذخیره سازی محلی بی‌نیاز میکنه، بلکه داده ها رو در نزدیکترین مکان ممکن به پردازش نگه میداره. این رویکرد باعث میشه که نه تنها هزینه‌های زیرساختی کاهش پیدا کنه، بلکه عملکرد و کارایی سیستم هم بهبود پیدا کنه. اگه بخوایم جمع‌بندی کنیم، AutoMQ با این روش هم هزینه ها رو کاهش میده، هم مقیاس پذیری رو افزایش میده و هم مدیریت داده ها رو ساده تر میکنه. این دقیقاً همون چیزیه که تو سیستم های مدرن و بزرگ بهش نیاز داریم. هر وقت خواستیم بحث رو به بخش‌های دیگه‌ای از مقاله ببریم یا جزئیات بیشتری رو پوشش بدیم، در خدمتم. خیلی ممنون. ببین یه بحثی ما داریم، بحث آن دیمند الاستیسیتی که فکر میکنم در موردش صحبت کردی. اگر نکته‌ای هست بگو در موردش که بریم بعدی. خیلی کوتاه در مورد این بگو. حتماً. بحث آن دیمند الاستیسیتی به توانایی سیستم برای افزایش یا کاهش منابع به صورت پویا و بر اساس نیاز در لحظه اشاره داره. این ویژگی برای سیستم‌هایی مثل AutoMQ که با حجم زیادی از داده‌ها و بار کاری متغیر سر و کار دارند خیلی مهمه.
آتو ام کیو با استفاده از این قابلیت میتونه به صورت خودکار و در لحظه ظرفیت پردازش و ذخیره‌سازی رو با توجه به نیاز فعلی افزایش یا کاهش بده. این انعطاف پذیری باعث میشه که هزینه بهینه بشه، چون منابع فقط زمانی مصرف میشن که واقعاً بهشون نیاز هست. همچنین آن دیمند الاستیسیتی کمک میکنه که سیستم بتونه به سرعت به تغییرات ناگهانی در حجم کار پاسخ بده بدون اینکه دچار افت کارایی بشه. به طور خلاصه آن دیمند الاستیسیتی یکی از ارکان کلیدی برای افزایش بهره‌وری و کاهش هزینه‌ها در سیستم‌های قبری مدرن مثل آتو ام کیو هست. سوالی که برام پیش میاد اینه که این مفهوم آن دیمند الاستیسیتی به طور کلی تو سیستم های قبلی هم وجود داشته، یعنی جاهای دیگه هم میتونی مثال بزنی که از این مفهوم استفاده شده و یه مفهوم جنراله یا بحث هستش که حالا اینجا داریم مطرحش میکنیم؟ بله، دقیقاً. مفهوم آن دیمند الاستیسیتی یک مفهوم کلی و شناخته شده در دنیای رایانش ابریه. این قابلیت در پلتفرم‌های مختلف ابری مثل AWS، آزور و گوگل کلاود هم به کار میره تا منابع محاسباتی، ذخیره‌سازی و شبکه‌ای بر اساس تقاضا و به صورت پویا مقیاس پذیر بشن. مثال‌های زیادی از این مفهوم وجود داره. مثلا در سرویس‌های محاسباتی مثل AWS EC2 شما میتونید بر اساس نیاز لحظه‌ای تعداد سرورهای مجازی رو افزایش یا کاهش بدید. همینطور در سرویس‌های پایگاه داده مثل آمازون RDS یا گوگل کلاود اسپنر هم این مفهوم به کار میره تا منابع پایگاه داده به صورت خودکار و بر اساس بار کاربری تنظیم بشه. پس آن دیمند الاستیسیتی یک مفهوم عمومی و فراگیره که در بسیاری از سیستم‌ها و سرویس‌های ابری استفاده میشه. چیزی که آتو ام کیو انجام میده استفاده از این مفهوم در زمینه خاص خودش، یعنی مدیریت و پردازش داده‌های کافکا و ذخیره‌سازی ابریه. موفقیت سیستم‌های مدرن ابریه که به کسب و کارها اجازه میده با تعبیر شرایط و نیازها به سرعت و به صرفه پاسخ بدن. هر زمان نکته یا سوال دیگه‌ای داشتی در خدمتم. نکته که وجود داره اینه که حالا این آن دیمند الاستیسیتی که در موردش صحبت کردیم منو شبیه لود بالانسینگ میندازه، اما تو پردازش ابری انگار. چقدر این مفهوم‌ها به همدیگه شبیهن و چقدر به همدیگه نزدیکن به نظرت، و چه تفاوت‌هایی با همدیگه میتونیم داشته باشیم؟ چون اگه این مثال بخوام برات بزنم، فرض کن که ما یه چیز داریم به نام ساگا پترن توی میکرو سرویس ها و این در حقیقت یه چیزی شبیه به ترانزکشناله توی حالتی که مثلا مونولیتیک داریم ما کار میکنیم و میخوام بدونم که چقدر، حالا این مثالی که زدم برات این بگم که یه سری پترن ها هستن که همیشه تکرار میشن تو سیستم های مختلف و میخوام بدونم که چقدر اینجا دارم درست پیش بینی میکنم این لود بالانسینگ چقدر شبیه به آن دیمند الاستیسیتیه. نکته جالبیه. درسته که آن دیمند الاستیسیتی و لود بالانسینگ هر دو به بهبود عملکرد و کارایی سیستم کمک میکنن، اما در واقع دو مفهوم متفاوت هستند که در کنار هم کار میکنن. لود بالانسینگ به توزیع متوازن بار کاری بین چندین سرور یا منبع پردازشی اشاره داره، به طوری که هیچ سروری بیش از حد بارگیری نشه و همه منابع به طور بهینه استفاده بشن. لود بالانسر درخواست‌ها رو به سرورهای مختلف هدایت میکنه تا از ترافیک یکسان و عملکرد پایدار اطمینان حاصل بشه. آن دیمند الاستیسیتی اما به توانایی اضافه یا کاهش منابع مثل تعداد سرورها، ظرفیت ذخیره‌سازی و غیره بر اساس نیاز در لحظه اشاره میکنه. این یعنی سیستم میتونه به طور خودکار منابع رو افزایش بده وقتی بار کاری زیاد میشه و کاهش بده وقتی بار کاری کم میشه. در واقع لود بالانسینگ و آن دیمند الاستیسیتی مکمل همدیگه هستند. لود بالانسر اطمینان میده که بار به صورت متوازن بین منابع موجود توزیع بشه، در حالی که آن دیمند الاستیسیتی اطمینان میده که منابع به اندازه کافی و بهینه در دسترس باشن. در مورد مثالی که زدی، ساگا پترن در میکرو سرویس ها و نقش ترانزکشنال در سیستم های مونولیتیک، این هم یک مثال خوب از الگوهای تکرار شدنده در معماری های مختلفه. همونطور که الگوهای ترانزکشنال در
چگی داده ها به کار می رفتن و بعداً الگوهایی مثل ساگا پترن برای مدیریت تراکنش های توزیع شده در میکروسرویس ها مطرح شدن. الگوهای مشابهی هم در مفاهیم زیرساختی مثل مدیریت منابع و توزیع بار وجود دارند. در نهایت این مفاهیم هر کدوم نقش خودشون رو در بهبود عملکرد و مقیاس پذیری سیستم ایفا میکنن و در کنار هم باعث میشن سیستم های مدرن ابری کارآمدتر و مبرون به صرفه تر باشن. خیلی ممنونم ازت، مخلصیم. ما تا اینجا در مورد این صحبت کردیم که اوتو ام کیو کاری که میکنه اینه که میاد کراس ایزد نتورک فی رو کم میکنه، به خاطر اینکه میاد در نظر میگیره که کجا بیاد ذخیره بکنه. قسمت دومی که داره انجام میده اینه که میاد آن دیمند الاستیسیتی رو افزایش میده، یعنی در زمانی که نیاز هست منابع زیاد رو به یک حالا سرویس مشخص اختصاص میده و هر زمانی که نیاز نیستم ازش میگیره. و کلا حالا تو اون مقاله‌ای که تو نوشته بودی در مورد این صحبت کرده بودی که یه حالت اکستریم الاستیسیتی داره، یعنی اینکه میتونه خیلی سریع دیتاها رو یه کاری بکنه که خیلی سریع اتوماتیک بیان ریبالانس کنن در حقیقت، و زمانی که داره یه چیزی اسکیل میشه واقعا سریعا این کار رو انجام بده و این خیلی مهم هست. در مورد این نکته نظری داری یا نه؟ اگه نداری بریم در مورد قسمت بعدی صحبت بکنیم. کاملا درسته. اون مفهوم اکستریم الاستیسیتی یا الاستیسیته بسیار سریع یک قابلیت کلیدی برای آتو ام کیو محسوب میشه. این ویژگی به آتو ام کیو این امکان رو میده که به صورت آنی و بدون وقفه به تغییرات شدید در بار کاری پاسخ بده. این قابلیت به خصوص در محیط‌های داینامیکی که حجم ترافیک یا بار کاری به طور ناگهانی تغییر میکنه اهمیت زیادی داره. نکته‌ای که در اینجا مهمه اینه که آتو ام کیو میتونه به سرعت ظرفیت پردازش رو افزایش بده و به محض کاهش بار منابع اضافی رو آزاد کنه. این انعطاف پذیری باعث میشه که سیستم همیشه در حالت بهینه و با کمترین هزینه ممکن کار کنه، بدون اینکه عملکردش تحت تأثیر نوسانات قرار بگیره. اگه نکته دیگه‌ای در این مورد نیست، بریم سراغ بخش بعدی مقاله یا هر موضوعی که دوست داری. اوکی. ببین یه چیزی من برام سوال شد تو این بین این صحبتی که داشتیم ما با هم دیگه میکردیم و اونم این بود که ما یه چیزی داریم به نام کافکا که خب میدونیم مسیج بروکره و خب شکی توش نیست، اما در مورد اوتو ام کیو یه در حقیقت یه کلاود نیتیو کافکاه که روی استری داره کار میکنه، یعنی به عنوان یه مسیج بروکر نیست، یک قابلیت هایی رو به خود کافکا اضافه کرده، یعنی داره از بیس کافکا استفاده میکنه، اما اومده حالا یه سری امکانات کلاود تور رو اضافه کرده به کافکا، مثل اینکه حالا مثلا اکستریم الاستیسیتی داشته باشه، نمیدونم کراس ایزد دیتا ترانسفر نتورک رو کم کنه و از اینجور چیزا. به نظرت ما اوتو انکیو رو میتونیم توی کدوم دسته بندی قرار بدیم؟ یعنی میتونیم توی ابزار کلود نیتیو قرار بدیم یا مثلا مسیج بروکرها؟ به نظرم کلود نیتیو یعنی جزو ابزارهای کلود نیتیو قرارش بدیم خیلی منطقی تره. سوال خیلی خوبیه. با توجه به توضیحاتی که درباره آتو ام کیو دادیم، به نظر میرسه که آتو ام کیو بیشتر به عنوان یک افزونه یا بهبود دهنده کلاود نیتیو برای کافکا در نظر گرفته میشه. یعنی هسته اصلی کافکا رو برمی‌داره و با افزودن قابلیت‌های مدرن و ابری مثل ذخیره‌سازی روی استری، الاستیسیته بالا و کاهش هزینه‌های انتقال داده بین ایزدها، اون رو به یک ابزار کلاود نیتیو تبدیل میکنه. در واقع آتو ام کیو یک مسیج بروکر مستقل یا جایگزین کافکا نیست، بلکه یک بهینه‌ساز و تکمیل کننده برای کافکا محسوب میشه. بنابراین منطقی تره که اون رو در دسته ابزارهای کلاود نیتیو قرار بدیم که هدفشون بهبود و ارتقای عملکرد پلتفرم‌های موجود مثل کافکا در محیط‌های ابری هست. در نتیجه میتونیم بگیم آتو ام کیو یک راهکار کلاود نیتیو برای کافکا هست که به سازمان‌ها اجازه میده از قابلیت‌های کافکا در یک محیط ابری و بهینه‌تر استفاده کنند. خب خیلی هم عالیه. در مورد دو تا مفهوم دیگه صحبت بکنیم، بریم سراغ آرکیتکچر و دیزاین پرینسیپلش که به نظرم
اونم خیلی مهمه. این جلسه اگه بتونیم در مورد آرکیتکچر و دیزاین پرینسیپل اتو ام کیو صحبت بکنیم به نظرم خیلی نکته مهمی هستش. یه مفهومی داریم به نام Zero Service Interruption and Multi-Agent Resilience. این چجوری به وجود میاد و اصلا چه مفهومی داره و اینکه کراس مثلا AZ ترافیک رو میتونه نمیدونم خیلی رزیلینس انجامش بده، این چجوری داره اتفاق میفته. و مفهوم بعدیش هم این که فول کافکا کامپتیبیلیتی که به نظرم در موردش صحبت کردیم. اگه نکته‌ای در مورد اونم داری بهم بگو، ولی بیشتر میخوام در مورد زیرو ریکاوری پوینت آبجکتش صحبت بکنی، زیرو سرویس اینتراپشنش صحبت بکنی و این مفاهیمی که اولش با زیرو شروع میشه که تو اپلیکیشن های کلود نیتیو خیلی در موردشون صحبت میشه. حتما. بیایم اول در مورد زیرو سرویس اینتراپشن و مالتی ایزد رزیلینس صحبت کنیم. زیرو سرویس اینتراپشن به این معنیه که سیستم بتونه بدون هیچ گونه وقفه یا قطعی در سرویس دهی به کار خودش ادامه بده، حتی در شرایطی که بخشی از زیرساخت یا یک منطقه ایزد دچار مشکل بشه. این مفهوم با طراحی توزیع شده و افزونگی ریداندنسی در چندین ایزد به دست میاد. یعنی داده ها و سرویس ها در چندین منطقه جغرافیایی مستقل توزیع میشن و اگر یکی از ایزد ها از دسترس خارج بشه، ترافیک به طور خودکار به ایزد های دیگه منتقل میشه بدون اینکه کاربران متوجه اختلال بشن. مالتی ایزد رزیلینس هم به توانایی سیستم در مقاومت و ادامه کارکرد پایدار در مقابل خرابی های منطقه‌ای اشاره داره. این یعنی آتو ام کیو طوری طراحی شده که اگه یک یا حتی چند ایزد دچار مشکل بشن، سرویس همچنان بدون اختلال به کارش ادامه بده. زیرو ریکاوری پوینت ابجکتیو و زیرو ریکاوری تایم ابجکتیو هم مفاهیمی هستند که به هدف بازیابی بدون از دست دادن داده RPO زیر و بازیابی فوری بدون زمان از کار افتادگی RPO زیر اشاره دارند. این یعنی سیستم به گونه‌ای طراحی شده که در صورت بروز خرابی یا حادثه هیچ داده‌ای از دست نره و سرویس فوراً به حالت عادی برگرده. این مفاهیم معمولاً از طریق تکنیک‌هایی مثل رپلیکیشن آنی داده، اسنپ‌شات‌های مداوم و توزیع جغرافیایی داده‌ها به دست میاد. فول کافکا کامپتیبیلیتی هم یعنی آتو ام کیو کاملاً با API ها و ابزارهای کافکا سازگاره. این به توسعه دهنده ها اجازه بدون تغییر زیادی در کد از مزایای آتو ام کیو بهره مند بشه. نیشه که مهاجرت به آتو ام کیو برای سازمان هایی که از کافکا استفاده میکنن بسیار راحت تر و بدون دردسر باشه. اگه نکته یا سوالی در مورد این مفاهیم داری یا میخوای بیشتر به جزئیات بپردازیم، بگو تا با هم بررسی کنیم. نه به نظرم خیلی خوب و در واقع خلاصه توضیح دادیم در مورد اینکه اتو ام کیو داره چیکار میکنه. در حقیقت یه ابزار کلود نیتیو که روی کافکا سوار میشه. اگه به یه دونه عکسی که توی سایت اتو ام کیو هست توجه بکنیم، تو همون صفحه اولش اومده یه سری ابزارا رو کشیده، اینکه استری باکت داره، نمیدونم کافکا پروتکل داره، از یه جایی شروع میشه، از اسپارک جاب شروع میشه، یه سری استریمینگ ای پی آی داره و میاد وارد میشه و در نهایت خروج پیدا میکنه از اونجا و در حقیقت با یه سری استریمینگ ای پی آی هستش که اینا کافکا داره میاد واردشون میشه و در نهایت از اون بر دیتایی به ما داده میشه که خب خیلی رزیلینس بالایی داره، در حقیقت تروپوت خوبی داره و در نهایت خب مشخصا سیستم هم فول کافکا کامپتیبل هست. چیزی که من میخوام در موردش بهش اشاره بکنم، یعنی بحث بعدیمون که با هم دیگه بخوام صحبت بکنیم در موردش، در مورد آرکیتکچر و دیزاین پرینسیپلش هست. قبل از اون یه پاراگرافی نوشتی که خب در مورد همین هست که میگی که آقا کافکا در حقیقت اتو ام کیو اتو ام کیو یه چیزی هستش که از کافکا استفاده میشه، دیتا پایپلاین داره، ایونت سورسینگ داره، مسیج کیو داره و توی کلاود استفاده میشه یا کوبرنتی انوایرمنت ها که نیاز دارن دیولپرها الاستیک اسکیلینگ داشته باشن
و کاست کنترل داشته باشن. و این نکته که وجود داره اینه که تو آمازون استری داره اتفاق میفته، که حالا در مورد اونجا اومدی صحبت کردی، گفتی که با یه سری استورها هم اینا مثلا کامپتیبلن، مثل مین آی او و سف و HDFS و اینا، که خب من در مورد اینا نمیدونم. اگه نکته‌ای داری در مورد اینا بهم بگو، اگرم نداری بریم سر وقت آرکیتکچر و دیزاین پرینسیپل. یعنی به نظرت اگه اوکی هست، کافیه، لازم نیست همش صحبت کنیم، اما اگه فکر می‌کنی لازم صحبت بکنیم همین صحبت بکن، خیلی کوتاه. بسیار خوب. پس یه توضیح کوتاه درباره اون استورها بدم. وقتی صحبت از آمازون S3 یا استورهای مشابه مثل مین آی او، سف و HDFS میشه، منظور سیستم های ذخیره سازی آبجکت هست که به دلیل مقیاس پذیری بالا، هزینه پایین و قابلیت اطمینان بالا در محیط های ابری و توزیع شده بسیار محبوب هستند. آتو ام کیو با سازگاری با این استورها امکان ذخیره سازی داده ها رو در محیط های مختلف و بر روی پلتفرم های متنوع فراهم میکنه که این خودش انعطاف پذیری و آزادی عمل بیشتری به توسعه دهنده ها میده. این سازگاری به این معنیه که سازمان ها میتونن از زیرساخت‌های ذخیره‌سازی موجود خودشون استفاده کنن بدون اینکه نیاز به تغییرات عمده داشته باشن. این موضوع به ویژه برای سازمان‌هایی که در مسیر مهاجرت به کلاود هستند یا از ترکیبی از زیرساخت‌های مختلف استفاده می‌کنند بسیار مهمه. حالا که این رو توضیح دادیم، بریم سراغ بحث معماری، آرکیتکچر و اصول طراحی آتو ام کیو، بحثی که به طور خلاصه نقش مهمی در رسیدن به این قابلیت‌ها دارن. خب به نظرم بریم سراغ این قسمت. تو بخش اولی که ما در مورد آرکیتکچر و دیزاین پرینسیپل اوتومکیو میخوایم صحبت بکنیم، یه نکته ای رو تو اشاره کردی بهش، این که کافکا یک ترادیشنالی داره به نام شیرد ناتینگ مدل و اومده اوتو ام کیو اینو تبدیل کرده به شیرد استوریج مدل. در مورد این نکته داری بهم بگو و یه ذره توضیح بده در موردش قطعا. حتماً. این تغییر معماری از شیرد ناتینگ به شیرد استوریج یکی از نکات کلیدی توی طراحی آتو ام کیو هست. مدل شیرد ناتینگ در کافکا به این معناست که هر پارتیشن از تاپیک ها به طور مستقل روی یک نود ذخیره و مدیریت میشه و نودها هیچ داده مشترکی ندارن. این باعث میشه که مقیاس پذیری و ایزوله سازی بهتری داشته باشیم، اما در عین حال مدیریت داده ها و بازیابی در صورت خرابی یک نود میتونه پیچیده تر باشه. مدل شیرد استوریج که آتو ام کیو استفاده میکنه، داده ها رو به جای اینکه روی دیسک های محلی هر نود نگهداری کنه، در یک فضای ذخیره سازی مشترک مثل PS3 قرار میده. این تغییر چند تا مزیت داره. یک، کاهش پیچیدگی مدیریت داده. چون داده ها در یک استوریج مشترک نگهداری میشن، اضافه یا کم کردن نودها بسیار ساده تر میشه. بازیابی سریعتر. در صورت بروز خرابی، نودهای جدید میتونن به سرعت به داده‌های مشترک دسترسی پیدا کنن و عملیات رو ادامه بدن. الاستیسیته بالا. با استفاده از یک استوریج مشترک و مقیاس پذیر، آتو انکیو میتونه به سرعت ظرفیت رو بالا یا پایین ببره بدون اینکه نگران هماهنگی بین نودها باشه. کاهش هزینه. چون از استوریج ارزان تری مثل S3 استفاده میکنه، هزینه های نگهداری و ذخیره سازی داده به طور چشمگیری کاهش پیدا میکنه. در کل این تغییر معماری به آتو ام کیو اجازه میده مقیاس پذیری و انعطاف پذیری بیشتری داشته باشه و در عین حال هزینه. اگه نکته یا سوال دیگه ای داری یا بخوای بیشتر به این معماری بپردازیم، در خدمتم. من یه سوالی دارم در مورد این مسئله. حالا این توی یکی از اصول معماریش بهش اشاره کردی که شیر استوریج و شیر ناتینگ. ببین مسئله که وجود داره در مورد خود این شیر استد و شیر ناتینگ، من یه سوالی دارم. اونم اینه که خب کافکا با توجه به متدولوژی که داره استفاده میکنه، میاد میگه که من هر کدوم از پارتیشن ها یا تاپیک هام رو
دارم تو یه نود جدا ذخیره میکنم و شیر ناتینگ هستم در حقیقت. حالا چرا این کارو داره میکنه؟ مشخصا به خاطر اینکه یا ایزولیشنی داره بین دیتاش ایجاد میکنه و دیگه دردسر اینکه حالا دیتاها خراب بشن یا هر چیزی رو داره از خودش میگیره. اما توی اوتو ام کیو ما یکی از نقاط قوتش داریم همین صحبت میکنیم که شیر استوریجه و این برای من سواله که چطور ممکنه که خب شاید خود کافکا هم اگه به این گزینه فکر میکرد گزینه معقول تری بود که چرا نیامده از استراتژی شیر استوریج استفاده بکنه. آیا به این دلیله که توی بحث کافکا ما معماری ابری رو نداریم و اینکه چون این معماری های مبتنی بر کلاود کاری که میکنن اینه که خب شما این فضای ذخیره سازی زیادی میدن. مثلا فرض کن همون آن دیمند الاستیسیتی که صحبت کردیم مشخصا تو معماری ابری مطرح میشه و قبل از اون شما وقتی که یک سری سرور فیزیکال داشته باشی یا به طور کلی یه سری چیزایی داشته باشی که خب نتونی خیلی سریع حالا اسکیل کنی یا هر چیزی، خب مشخصا نمیتونی استفاده بکنی. به نظرت دلیل این که معماری شیرد ناتینگ رو کافکا انتخاب کرده بود اما اوتو ام کیو اومد از شیرد استوریج استفاده کرد چیه؟ سوال خیلی خوبیه و به یک تفاوت اساسی در زمان و محیط اجرای این دو سیستم برمیگرده. وقتی کافکا طراحی و معرفی شد، هدف اصلی این بود که یک سیستم مقیاس پذیر و با عملکرد بالا بر روی پردازش و انتقال پیام‌ها در محیط‌های آن پرمیس یا دیتا سنترهای سنتی فراهم کنه. در این محیط‌ها شیرد ناتینگ مدل به دلیل مزایایی مثل ایزوله بودن داده‌ها، کاهش نقاط تک نقطه‌ای خرابی سینگل پوینتس آف فیلیر و بهبود کارایی در مقیاس بالا انتخاب منطقی بود. هر نود مسئول داده‌های خودش بود و این باعث می‌شد مقیاس پذیری و تحمل خرابی به خوبی مدیریت بشه. اما آتو ام کیو در یک زمان و فضای متفاوت متولد شده، جایی که کلاود و زیرساخت‌های ابری به شدت رایج شدند. در محیط‌های ابری استفاده از شیرد استوریج مدل مثل ذخیره‌سازی روی بستری مزایایی مثل کاهش هزینه‌های ذخیره‌سازی، انعطاف پذیری بیشتر در مقیاس پذیری و ساده‌تر شدن مدیریت داده‌ها رو به همراه داره. همچنین سرویس‌های ابری به شکل طبیعی از افزونگی و دسترس پذیری بالایی بهره میبرند که این خودش بسیاری از نگرانی‌های مربوط به خرامی و بازیابی رو برطرف می‌کنه. از شیرد استوریج در یک محیط کلاود نیتیو کاملا منطقیه، چون با زیرساخت‌های ابری سازگارتره و به آتو ام کیو اجازه میده تا از ترین بهره رو ببره. به عبارت دیگه کافکا و آتو ام کیو هر دو برای حل مشکلات مشابهی یک بستر و زمان متفاوت و بنابراین برای اونها منطقی بوده. در شرایط خیلی هم عالی، دست در نکنه. به نظرم مسئله زر شفاف شد و مشخص شد که چرا معماری کافکا معماری بودش که مبتنی بر شیر ناتینگ بود اما معماری اوتو ام کیو مبتنی بر شیر استوریجه و این به نظرم مسئله مهمی بود. و یه بحثی هم که گفتی این بودش که کلا معماری کافکا برای سیستم های سنتی طراحی شده بود که همونطور که گفتم خب نمیشد این کارو کرد. مثلا reassignment in seconds with no data copy یه چیزی هستش که خب مشخصاً خیلی چیز سختی بود توی اون سیستم های قدیمی، اما تو سیستم های جدید مشخصا خیلی میتونه که راحت تر اتفاق بیفته. در مورد reliability via cloud durability نظرت چیه؟ در موردش هم صحبت کردی، یه توضیح کوتاهی در مورد این بده که میخوایم یه جنبندی از این ویدیو داشته باشیم تا سر کور کامپوننتس و ماژولز. بله حتما. مفهوم ریلایبیلیتی ویا کلاود دوربیلیتی به این اشاره داره که آتو ام کیو با تکیه بر قابلیت‌های پایداری دوربیلیتی کلاود به شکل چشمگیری قابلیت اطمینان و دسترس پذیری سیستم رو افزایش میده.
کلاودهایی مثل آمازون S3 از مکانیزم‌های پیشرفته‌ای برای پایداری داده استفاده می‌کنند، مثل نگهداری چندین نسخه از داده در مناطق جغرافیایی مختلف که احتمال از دست رفتن داده رو به حداقل میرسونه. این یعنی داده هایی که در آتو ام کیو ذخیره میشن از سطح بالایی از ماندگاری و حفاظت برخوردارن و در نتیجه سرویس همیشه در دسترس و قابل اعتماد باقی میمونه. از این طریق آتو ام کیو میتونه به سطحی از قابلیت اطمینان و دوام دست پیدا کنه که در محیط‌های سنتی به این راحتی قابل دسترس نبود. این موضوع به خصوص برای سرویس هایی که نیاز به دسترس پذیری 24/4 دارن یا حجم بالایی از داده ها رو پردازش میکنن اهمیت زیادی داره. در نهایت این تأکید از قابلیت های کلاود و اصول معماری آتو ام کیو باعث میشه که این پلتفرم به یک راهکار بسیار قابل اعتماد و مقیاس پذیر برای پردازش و انتقال داده در محیط های ابری تبدیل بشه. اگه بخوایم خلاصه کنیم، معماری آتو ام کیو از اصولی بهره میبره که هم به پایداری و دسترس پذیری بالاتر کمک میکنن و هم هزینه ها و پیچیدگی های مدیریت داده رو کاهش میدن. خب خیلی ممنونم. به نظرم میاد که تو این قسمت تونستیم که نکات خوبی رو با هم اشاره کنیم. من از تو خداحافظی میکنم جی پی تی و ممنونم ازت. خواهش میکنم. خوشحالم که مفید بود. هر زمان نیاز داشتی در خدمتم. موفق باشی و روز خوبی داشته باشی. خب تو این ویدیو پس ما سراغ اوتو ام کیو رفتیم. اوتو ام کیو یه دونه ابزار کلاود نیتیو هستش برای کافکا که بر پایه آمازون S3 بنا شده و هدف گذاری این ابزار این هستش که ما بیایم به یه سری از چیزایی برسیم که خب تو کافکای سنتی نمیتونستیم داشته باشیم، مثل اینکه کافکا رو استیتلس بکنیم، آن دیمند الاستیسیتی داشته باشیم، کاست سیوینگ داشته باشیم و همچنین این ابزار چیزی که به ما داره میده اینه که پروتکل کامپتیبل، فولی کامپتیبل با کافکا و در حقیقت شما دارید یه کافکا میگیرید با یه سری قابلیت های خیلی بیشتر و این نکته هستش که خب اوتومکیو داره انجامش میده. بیشتر چیزی که داره اوتومکیو در موردش صحبت میکنه، حالا پرینسیپل هایی که داره، آرکیتکچری که داره و همه اینجور مسائلش در مورد این هستش که ما چجوری توی معماری ابری بتونیم از کافکا به شکل بهینه استفاده بکنیم و بتونیم که دیتا هامون رو چجوری مثلا توی همه موقعیت های جغرافیایی هایلی اویلیبل نگه داریمشون، رزیلینسش رو بالاتر ببریم و مثلا یکی از اصولی که در موردش استفاده میکرد و ما در موردش تو این ویدیو صحبت کردیم این بود که از اصول شیر استوریج استفاده میکرد به جای اینکه از شیر ناتینگ استفاده بکنه. همونطور که شاید بدونیم توی کافکا معماری بر این مبنا بنا شده که ما شیر ناتینگ باشیم. یعنی چی؟ یعنی بین پارتیشن ها و تاپیک های مختلف که روی نودهای مختلف دارن میان بالا هیچ دیتایی قرار نیستش که شیر بشه و شیر ناتینگ هست و این نکته مشکلی که بر ما ایجاد میکنه این هستش که خب دسترسی به دیتا هایی که از یک نود به یه نود دیگه هست دیگه هیچگاه نمیتونیم ما از یه نود به یه نود دیگه ای دسترسی دیتا داشته باشیم و این دیتای شیری این وسط وجود نداره که البته راه حل هایی وجود داره تو راه حل سنتی، اما فعلا بحث ما این هستش که آیا میتونیم شیر استوریج داشته باشیم و اوتو ام کیو این راه حل رو به ما داده و شیر استوریج ایجاد کرده. به چه دلیل این اتفاق افتاده؟ همونطور که تو این ویدیو در موردش صحبت کردیم مسئله این بودش که توی راه حل های سنتی که ما در مورد حالا کافکا داشتیم این بودش که خب خیلی سخت بود. از یه سری سرور فیزیکال ما داشتیم استفاده می‌کردیم، نودهای مختلف و ارتباط به اینها خیلی سخت بود. اما تو معماری که بر مبنای کلاود باشه و کلاود نیتیو در حقیقت باشه، کلاودها خیلی راحت میتونن با هم دیگه ارتباط داشته باشن. خیلی میتونن مثلا فرض کنید مفهوم آن دیمند الاستیسیتی که در موردش صحبت کردیم و مفصل هم صحبت کردیم توی این ویدیو این بودش که شما میتونید که مثلا فرض کنید که توان پردازشی بیشتری رو به یه سرویسی بدید و از یه سرویسی کمتر مثلا توان پردازشی کمتری استفاده بکنید و این نکته هستش که خب کاملا تو کلاود ایجاد شده که شما آن دیمند، یعنی در لحظه نیازتون صرفا اون سرویس
بره بالا و توان پردازشی بیشتری داشته باشه و هر موقع هم که نیاز نداشت ازش گرفته بشه. و خب اینها تو مموری کلاود نیتیو ایجاد میشن، در که تو مموری های سنتی همچین چیزهایی مطرح نبودن. و اتو ام کیو در حقیقت راه حلی هست که راه حل بر مبنای کلاود هست برای سیستم های سنتی مثل کافکا. این خلاصه ای از این ویدیو بود. در ویدیوهای بعدی انشالله در مورد اتو ام کیو هم احتمالا صحبت خواهیم کرد. خیلی خوشحال میشم که نظراتتون در مورد ویدیوهایی که میگیریم بدونم. و این هم حالا اولین ویدیویی بود که با این سبک و سیاق انجام شد و امیدوارم از این ویدیو لذت کافی رو برده باشید. تا درودی دیگر، بدرود.